الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم. خوب هستید همه شما عزیزان؟ خانواده منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله ولی آنها خوبن. خانواده شما چطوره؟ هم خوب هستند، ممنون. شما دارید چه کار میکنید؟ سارے درس ما درس میخوانیم. داریم بله. اول شما تحسین فاطمه سلام، شما خوبی؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. شما اصل ظهر شما بخیر، روز شما بخیر. بله روز شما هم بخیر. خب شما با چه کسانی افطار میکنی؟ روز افطار میکنی؟ با چه کسانی؟ من با خانواده، من با مادر و برادر و خواهرم. با بله. خب من با خانواده ام. دیکھو من با یا کہیے من ایسے، من با خانواده ام. من با خانواده ام روز افطار میکنم. افطار میکنم. یا کہیے من، نام لے لیجیے، من با ضرور لگے گا، با مادر. لیکن مادرم پہلے میں نہیں لگے گا. اگر کئی لوگوں کا نام لینا ہے تو سب میں نہیں کرنا مادرم، برادرم، خواہرم، نہیں، ایک لگا دیجیے، سب کے لیے لگ جائے گا وہ. من با مادر، خواہر، بلی من با مادر، خواہر و برادرم. ایک جگہ بھی لگا دیجیے، کافی ہے. من با مادر، خواہر و برادرم روز افطار میکنم. چه کسی افطار درست میکند؟ مادر و خواهرم افطار درست میکنند. کس چیز کی پریکٹس تھی اس درس میں؟ چھ چیزی اور چھ کسی. چھ چیزی و چھ چیز بھائی اور چھ کسی و چھ کسانی. چھ کسی، چھ کسانی. چھ کسی، چھ کسی، چھ کسانی. بله. چه کسی افطار درست میکنند یا چه کسانی افطار درست میکنند؟ مادر و خواهرم افطار درست میکنند. شما چه کار میکنی؟ بله شما چه کار میکنی؟ شما کارهای خانه انجام نمیدی؟ شما کارهای خانه انجام نمیدی؟ چرا من کارهای خانه انجام میدم. شما چه کارهای خانه انجام میدی؟ من اتاق خانه تمیز میکنم، لباس خارا، جارو میزنم و لباس خارا مرتب میکنم. مرتب کرنا یعنی لباس خارا مرتب میکنم. شما چه چیزهایی در کمد میگذاری؟ من در لباس و روسری میگذارم. بله من در کمد لباس و روسری میگذارم. بله. شما بازار نمیروی؟ چرا من بازار میروم. با چه چیزی بازار میروی؟ من با تاکسی بازار میروم. با چه کسی بازار میروی؟ من با مادر و خواهرم بازار میروم. بله. شما بفرمایید چه کسی میوه میفروشد؟ میوه فروش میوه میفروشد. بله. چه کسانی، چه کسانی کفش میدوزند؟ کفاش کفش میدوزند. کفاش ها، چه کسانی. بله. چه کسانی کفش میدوزند؟ کفاش ها کفش میدوزند. بله. خب چه چیزی
چه چیزی آج دارد؟ فیل آج داره. فیل آج دارد. بلی. چه کسانی لباس می دوزند؟ خیاط ها لباس خیاط ها می‌دوزند. لباس می دوزند. خیلی خوب. آقا مطاهر سلام، شما خوب هستی؟ علیکم سلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ بله منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ من هم خوب هستم، ممنون. شما بفرمایید شما میوه از کجا میخرید؟ من از میوه فروش. میوه فروش، از میوه فروشی میخرم. بله از میوه فروشی میخرم. و علیکم السلام. بله خب شما بفرمایید چه کسی گوشت میفروشد؟ چه کسی گوشت میفروشد؟ قصاب گوشت فروش. قصاب گوشت میفروشد. قصاب گوشت میفروشد. بله شما گوشت از کجا میخرید؟ من از قصابی گوشت می‌خرم. بله من از قصابی گوشت میخرم. شما 2 روز بعد کجا میروید؟ چی آقا؟ شما 2 روز بعد کجا میروید؟ نه آقا، اراده سفر نیست. نه اراده سفر ندارم، قصد سفر ندارم. من 2 روز بعد در خانه هستم. شما برای خرید میوه کجا میروید؟ من بازار میروم. برای خرید میوه بازار میروم. خب شما بفرمایید شما پارچه میخری و لباس میدوزی یا لباس میخری؟ من پارچه میخریم. من پارچه انتخاب میکنم و خیاط برای من لباس میدوزد. من پارچه میخرم و خیاط لباس من و خیاط برای من لباس های زیبا میدوزد یا لباس میدوزد. متوجه هستید همه شما؟ بله. من پارچه میخرم و خیاط برای من لباس میدوزد. شما کفش از کجا میخرید؟ من از بازار میخرم. شما تنها با چه کسی بازار میروی؟ من تنها بازار میروم. با خانواده بازار نمیروی؟ الان خانواده اینجا نیست. وقتی خانواده با شما هست شما با همسرت بازار میروی؟ بله. با چه چیزی بازار میروی؟ من با تاکسی بازار میروم. بله ما با تاکسی میرویم. همراه با خانواده با تاکسی بازار میرویم. بله. ولی همسر شما چه چیزهایی از بازار میخرد؟ نه همسرم از بازار لباس ها و نقاب برقه روسری وغیره میخرد. خیلی خوب، موفق باشید. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ من خوبم، شما خوب؟ بله من هم خوب هستم. فیضا هستی؟ بله. شما داری چه کار میکنی؟ من در کلاس هستم. خانواده شما خوب هستن؟ بله خوب هستم. شما روزه گرفتی؟ نه. روزه نیستی شما امروز؟ بله. شما روزه گرفتی؟ روزه گرفتن یعنی روزه رکھنا. شما روزه گرفتی؟ بله. یعنی آپ نے روزہ رکھا؟ بله من روزه گرفتم. شما سحر چه خوردی؟ من سحر چای خوردم. فقط چای؟ بسکویت خوردم. چای و بسکویت خوردم. آب نخوردی شما؟ خوردم. چرا آب هم خوردم. خب شما امروز
بله افطار چه میخوری؟ بله آقا افطار چه میخوری؟ در افطار چه میخوری؟ افطار پکوڑی، نان و شربت میخورم وغیره میخورم. خب گل زهرا سلام، شما خوب هستی؟ بله السلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله منم خوبم، شما خوبید؟ منم خوب هستم. وقت شما بخیر. وقت شما خیر. خوب هستی شما داری چه کار میکنی؟ من سر کلاس هستم. بله شما بفرمایید، شما در سحر چه خوردی؟ من سحر نان و گوشت میخورم. نان و گوشت خوردم، میخورم یعنی کھاؤں گی. کب کھائیں گی؟ سحر تو آج گزر گئی. من سحر نان و گوشت خوردم. خب شما با چه کسانی غذا میخوری؟ بله آقا. شما با چه کسانی غذا میخوری؟ متوجہ نہ شدی؟ چه کسانی کن لوگوں کے ساتھ کھانا کھاتی ہیں؟ با چه کسانی، چه کسی اور چه کسانی کی پریکٹس کرائی تھی آپ نے؟ محنت برادر و خواہرم. من با برادر و خواہرام. با ساتھ چه کسانی کن لوگوں کے ساتھ؟ با چه کسانی غذا میخوری؟ من با خواهر و برادرم غذا میخورم. شما از بازار چه چیزها میخری؟ من بازار از بازار چه چیز میخری؟ لباس، کفش وغیرہ میخرم. من از بازار کفش، لباس، روسری وغیرہ میخرم. بله شما با چه کسی بازار میروی؟ بله برادر و خواهرم. با چه کسی بازار میروی؟ من با برادر و خواهرم بازار میروم. کس کے ساتھ؟ با چه کسی کس کے ساتھ بازار جاتی ہیں؟ با چه چیزی بازار میروی؟ با چه چیزی بازار میروی؟ نہ با چه چیزی بازار میروی. کس چیز کیسے جاتی ہیں بازار؟ پریکٹس نہیں کی یا نہیں سمجھیاں؟ بائک سے. با موٹر سائیکلت. با موٹر سائیکلت کیسے لکھتے ہیں؟ موٹر سائیکلت. موٹر سائیکلت. با موٹر سائیکلت بازار میروم. دیکھیے با چه کسی کس کے ساتھ، چه کسانی کن لوگوں کے ساتھ، ایک نہیں کئی لوگ. چه چیزی کیا چیز؟ چه چیزی از بازار میں خری یا با چه چیزی بازار میں روی. کیسے جاتی ہیں آپ بازار؟ با موٹر سائیکلت بازار میں روم یا پیادے بازار میں روم یا با ماشین بازار میں روم. شما با مادرت بازار میں روی؟ نه. خب انشالله وقت خوبی داشته باشید. بله آقای نهال ترادرا سلام، خوبی شما؟ و علیکم السلام. خوب هست؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ ولی انا خوبم. خانواده شما چه خبره؟ آنها هم خوب هستند ممنون. شما داری چه کار میکنی؟ من در سر کلاس هستم. بله شما روزه گرفتی؟ ولی من روزه گرفتم. خب شما با چه کسانی روزه افطار میکنی؟ من در مسجد افطار میکنم. من در مسجد افطار میکنم. خب شما سحر چه خوردی؟ من سحر نان و سبزی چای خوردم. بله روزه خوش میگذره؟ روزه بله خوش میگذره. سنگین که نیست؟ بله سنگین که نیست یعنی بھاری تو نہیں ہے؟ نہیں آگا. نہ بالکل نہ سنگین کے نیست، بھاری تو نہیں ہے. نہ خیلی راحت ہے، خیلی خوش گزرے. بله سبھی کے سلام. شما خوب هستی؟
سلام. وعلیکم السلام. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. وقت شما بخیر. وقت شما هم بخیر. شما داری چه کار میکنی؟ دارم درس میخوانم. خیلی خوب. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شما وقتی هوا گرم است چه کار میکنی؟ وقتی هوا گرم است من کولر روشن میکنم. خیلی خوب. شما با چه کسی بازار میروی؟ من با مادرم بازار میرم. شما با چه چیزی بازار میروی؟ من بعضی وقتها مینی مترو و بعضی وقتها و موتورسیکلت بازار. با موتورسیکلت. عذرا خاتون خواهر سلام، شما خوب هستی؟ بله عذرا خاتون خواهر. ذهین فاطمه خواهر سلام، خوب هستی شما؟ صدای من میره؟ سلام. ولی من خوبم. خوبی شما؟ منم خوب هستم. وقت شما بخیر. وقت شما هم بخیر. انشاءالله ماده آنها هم خوب هستند. انشاءالله ماه مبارکی داشته باشید. ماه مبارکی داشته باشید. مبارکی یعنی مبارک مہینہ رکھو آپ کا. خب شما بفرمایید روزه ها خوش میگذرد؟ بله روزه ها خوش میگذرد. شما با چه کسانی روزه افطار میکنی؟ من با مادر شوهرم و دخترم رجا افطار میکنم. خب شما بازار میروی؟ بعضی وقت من بعضی وقت بازار میروم. میروم. شما چند ساعت بازار میمانی؟ من 3 و 4 ساعت. 3 الی 4 ساعت. 3-4 ساعت در بازار میمانی. شما از بازار چه چیزها میخری؟ من از بازار وسائل خانه سبزی و میوه وغیره از بازار میخرم. شما بفرمایید وقتی هوا گرم است شما چه کار میکنی؟ وقتی هوا گرم است من کولر روشن میکنم. کولر آبی یا کولر گازی؟ کولر آبی. خیلی خوب. پنکhe روشن نمیکنی؟ چرا من پنکhe روشن میکنم. خوب موفق باشید. غنچه فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ بله منم خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ بله من خوبم. شما هم خوب هستن ممنون. شما با چه کسانی غذا میخوری؟ بله آقا. شما با چه کسانی غذا میخوری؟ من با مادر و خانواده یا با خانواده ام غذا میخورم. با خانواده ام غذا میخورم. شما بفرمایید شما کارهای خانه انجام نمیدی؟ چرا من کارهای خانه انجام میدهم. شما کدام کارهای خانه انجام میدی؟ چه کارهای خانه انجام میدی؟ من همه کارهای خانه انجام میدم. بله؟ شما غذا درست میکنی؟ بله آقا من غذا درست. افطاری هم میپذی؟ بله افطاری. روزه خوش میگذرد؟ بله روزه خوش میگذرد. شما بفرمایید چه کسی کتاب مینویسد؟ بله آقا. چه کسی کتاب مینویسد؟ چه کسی؟ نویسنده. چه کسی کتاب مینویسد؟ کتاب کون لکھتا ہے؟ نویسنده کتاب مینویسد. بله. چه کسی فیلم بازی میکند؟ بازیگر. لکھ لیجیے. چه کسی فیلم میکند؟ بازیگر. بازیگر یعنی جسے ہم ہیرو ہیروئن وغیرہ کہتے ہیں. بازیگر.
جو بھی کریکٹر ہوتے ہیں فلم میں سیریل ہو انہیں کہتے ہیں بازیگر. بله خوب شما فیلم نگاه میکنی؟ بعضی وقت بله من فیلم های مذهبی نگاه میکنم. بله شما فیلم اصحاب کهف نگاه کردی؟ بله آقا. بله خیلی مثلا جالب بود نه؟ خیلی جالب بود. خیلی جالب بود اصحاب کهف. بله خیلی جالب بود. اون یک بازیگر خیلی جالب بود. اونی که بردن تو جنگل ان کے جاسوس بود. اونی که جاسوس بود. اونی که جاسوس بود خیلی جالب بود. اونا بله اونا یک کیسه اونا به او یک کیسه پول میدادن. بله یک کیسه پول یعنی پیسے کی تو تھیلی. کیسے یہ پول پیسوں کی تھیلی دیتے تھے. اس سے جاسوسی کرواتے تھے. اسے کیسے قتل کیا تھا جنگل میں لے جا کے وہ ان کے وہ خیلی جالب فیلم اصحاب کہف خیلی جالب بود. بله آقا جنگل میں لے جاتے تھے. جی سکینه بله آقا. چیزی میگفتی شما؟ شما چی میفرمودی؟ آقا اون این گفت که شما از دو جاها میتوانید پول بگیری. بله آقا. شما از دو جا میتونی پول بگیری. آپ دو جگہ سے پیسے لے سکتے ہیں. بله آقا. خیلی جالب بود فیلم اصحاب کهف خیلی جالب بود. کائنات فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ بله منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوبم. بله شما بفرمایید شما با چه کسی بازار می روی؟ گاهی تنها بازار می روم گاهی با مادرم. گاهی با مادرم گاهی تنها بازار می روم. با چه چیزی بازار می روی؟ با اسکوتی بازار می روم. بله با اسکوتی بازار. شما بلد هستی؟ بله من بلد هستم. بله شما رانندگی بلد هستی؟ بله من اسکوتی. بله خیلی خوب. شما اسکوتی داری؟ چی آقا؟ اسکوتی داری شما؟ بله من. خیلی خوب. شما بله حجاب می پوشی و بازار می روی با اسکوتی؟ بله خیلی خوب موفق باشید. خیلی خوبه. شما چه چیزها از بازار می خری؟ من اساسی بله وسایل خانه میوه و سبزی و غیره از بازار می خرم. شما بفرمایید میوه از چه کسی می خری؟ از چه کسی می خری؟ میوه از میوه فروش می خرم. از میوه فروش می خرم. کیلو شما سیب خریدی؟ بله شما سیب خریدی؟ نه من نمی سیب نخریدم. میوه نمیخرم. من اصلا میوه نمیخرم. ولی قیمت که بلد هستی؟ میدانی قیمت سیب کیلویی چند است؟ نه. لیمو کیلویی چند است؟ لیمو 300 کیلویی. لیمو الان کیلویی 300 روپیه است. کیلویی 300 روپیه هندی. خیلی خوب موفق باشید. آقای محمد مهدی خالصوی سلام خوب هستی شما؟ خوش آمدید. سلام علیکم جناب. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ بله من خوب هستم. روزه گرفت شما روزه میگیری یا میخوری؟ روزه گرفتی؟ میگیرم. روزه گرفتی؟ بله. بله کیلویی چند گرفتی؟ بله خوب. سنگین است یا خوش میگذره روزه؟ خوش میگذره. هوا چطور است؟ هوا گرم است. وقتی هوا گرم است شما چه کار میکنی؟ وقتی هوا گرم است کولر روشن میکنم، پنکه روشن میکنم یا دوش میگیرم.
نه پنکھے روشن میکنم. پنکه روشن میکنم. خانواده شما چه خبر؟ الحمدلله انا خوبم. شما در سحر چه خوردی؟ من در سحر جناب بہت کچھ کھاتا ہوں، کیا کیا بتاؤں. من چیزهای گوناگونی میخورم ماننده بگو من شکم گنده هستم. من شکم گنده هستم. من خیلی چیزها میخورم. میں بہت بڑا پیٹ ہے میرا، میں بہت کچھ کھاتا ہوں، خیلی چیزها میخورم. بله دو بوتری آب میخورم. بوتری میدونی بوتری؟ بوتری یہ نا بوتل. بوتل من 2 بوتری آب میخورم. یہ بله من 4 بوتری آب یک پارچ شیر میخورم. یک پارچ شیر میخورم. بله دهتا نان میخورم. بله شما انسان هستی یا شطور؟ خیلی خوب. بگو من آدمی هست، من انسان هستم ولی ویژگی های شطور دارم. میں انسان ہوں لیکن اونٹ والی خاصیت ہے میرے اندر. خوب این شوخی بود. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شما داری چه کار میکنی؟ شما چه تو ماه مبارک چه فعالیت هایی داری؟ میں قرآن قرآن پڑھتا ہوں بس، اس کے علاوہ فعالیت یعنی ایکٹیویٹیز. مطلب آپ نماز پڑھا رہے ہیں یا مسجد میں قرآن پڑھا رہے ہیں یا کوئی کلاسز لگا رہے ہیں یا آن لائن کچھ بچوں کو پڑھا رہے ہیں یا گھر پہ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں. فعالیت آپ لوگوں کو معلوم ہے، لکھ لیجئے. فعالیت یعنی ایکٹیویٹیز. فعالیت، ہاں فعالیت کہتے ہیں ایکٹیویٹی. ابھی تو جناب ایگزام ہی دے رہا ہوں نا، اس لیے بھی کچھ نہیں. ہاں شما امتحان داری. بله چندتا امتحان باقی مانده؟ یک باقی ہے. یک باقی مانده. 12th کا ہے ہائی اسکول؟ 12th کا ہے. بله انشاءاللہ با نمره عالی قبول بشید. انشاءاللہ با نمره عالی قبول بشید انشاءاللہ. 99% بیارید. 99% نمره بیارید انشاءاللہ. بله خیلی خوب، موفق باشید. خانم معصوم سمانی سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. الحمدلله. روزه میگیری؟ بله. خوش میگذره؟ زندگی خوش میگذره. روزه چطور میگذرد؟ چه آگه؟ روزه چطور میگذرد؟ روزه چطور میگذرد یعنی کیسا گزر رہا ہے؟ بله الحمدللہ. چطور میگذرد؟ روزہ کیسا گزر رہا ہے؟ روزه خوش میگذرد. خیلی بله سنگین که نیست. سنگین نیست. خیلی خوب انشاءاللہ که سنگین نباشه. خدا همه طاعات و عبادات شما را قبول کنه انشاءاللہ. برای ما هم دعا کنید خانم برای ما هم دعا کنید انشاءاللہ. آپ بھی دعا میں یاد رکھیں. ممنون انشاءاللہ. خوب شما سحر با چه کسانی میخوری؟ با خانواده هم. با خانواده هم. شما در سحر هم ساندویچ میخوری یا چای؟ چای اور نان. چای و نان میخورم. بله هوا چطور است در ممبئی؟ هوا گرم است. وقتی هوا گرم است شما چطور میخوابی؟ وقتی هوا لکھ لیجئے سب لوگ. وقتی ہوا آپ کیسے سوتی ہیں؟ وقتی ہوا گرم است شما چطور میخوابی؟ جب ہوا گرم ہوتی ہے تو آپ کیسے سوتی ہیں؟ وقتی ہوا گرم است من پنکھے روشن میکنم. پنکھے. شما کولر نداری؟ ہے آگا دارم. کولر آبی یا کولر گازی؟ ایسی ہے آگا. بگو کولر گازی. کولر غازی. غازی مت کہیے گا کبھی بہادر کولر کہیں. غازی نہیں، غازی نہیں غازی. کولر غازی یعنی اے سی. کولر غازی اے سی. اے سی یعنی ایئر کنڈیشنر. اور کولر آبی یعنی وہی کولر. کولر آبی یعنی
वो चुटकुला याद है कूलर आबी का? कूलर आबी के ऊपर चुटकुला सुनाया था मैंने आप लोगों को। ब्लू कलर वाला। हाँ, एक शख्स दुकान पे गया कि कूलर चाहिए, तो उसने कहा कूलर गाजी चाहिए, कूलर आबी, इनका रंग अहम नहीं है, कोई से भी कलर का दे दो। आबी ब्लू को भी कहते हैं ना, लेकिन ये आबी ब्लू नहीं है, आबी यानी पानी वाला। बोले रंग अहम नहीं है, कोई से भी दे दो, कूलर दे दो। बोले कूलर आबी ब्लू, इसका देखिए कूलर आबी के दो तर्जुमे हो सकते हैं, एक कूलर आबी यानी यही कूलर, एक होता कूलर आबी ब्लू कूलर। भले शुमा कूलर आगा कूलर मिखाम शुमा भले माँ कूलर आबी दारम बेबख्शीद मन कूलर आबी दारम माफ करना मेरे पास ये वाला कूलर है, वो ना रंगेश मुहिम नीस्त, रंग अहम नहीं है, आप दे दीजिए कोई से भी कलर का। कूलर आबी यानी अब इसको कूलर आबी वाला कूलर मत समझे, वाटर कूलर मत समझना, कूलर पंखा। कूलर आबी कूलर गाजी कहते हैं एसी को, एयर कंडीशनर को। खूब शुमा कूलर आबी दारी या कूलर गाजी? कूलर गाजी दारम। आसान बेगू अलान के रोजे खेले खुश भी गुजरे बंदे, कूलर गाजी के रोजे मालूम नहीं मिशे के रोजे बुदी, पता ही नहीं लगता कि रोजे थे। वक्ती मन दर खुम उदाम दर ख्वाबगाह मान दर हमें ही होता था कूलर गाजी बूद। ईरान में जब मैं था, मेरे हॉस्टल में जहाँ मैं था, उसमें हर रूम में एक एसी थी वाले, और हर रूम में 3 ही लड़के रहते थे, लेकिन इत्तेफाक से कई साल तक अपने रूम में मैं अकेला था। और खेली राहत में गुजश्त रमजान खेली राहत में गुजश्त। शबहा बादोस्तानम मीरफ्तम बराए तफरी दर पार्क, रात को रात भर अपने दोस्तों के साथ पार्क में, रूजा भी खाबिदाम, और दिन में सोता था। अभी नहीं है ऐसी, भले अभी ऐसी नहीं है वहाँ पे खाना भले इन हिंदुस्तान ना असलन खूब दर मस्जिद हस्त शिश्ता खेली बुजुर्ग शिश्ता दर मस्जिद हस्त कूलर गाजी वली दर उता नीस्त कूलर भले भले एतकाफी एक माह मिगिरम एतकाफी एक माह, 1 महीने का एतकाफ दर मस्जिद। खेले खूब सैयदा जिया रिजवी सलाम खूब हस्ती शुमा मनम खूब हस्तम शुमा खुदाम कूलर दारी من کولر آبی دارم. بله من کولر آبی دارم. شما بفرمایید وقتی هوا گرم است شما چه کار میکنی؟ چطور میخوابی؟ وقتی هوا گرم است من پنکه روشن میکنم. پنکه روشن میکنم و اگر هوا زیاد گرم باشه کولر آبی روشن میکنم. بله خوب شما بفرمایید شما با چه کسانی غذا میخوری؟ من با مادر و برادرم غذا میخورم. شما غذا میپزی؟ ولی بعض وقتی هم میپزم. بعضی وقت من غذا میپزم. شما بازار هم میروی؟ ولی بازار میروم. با چه چیزی بازار میروی؟ با پیاده بازار میروم. با پیاده نہیں پیاده فقط من پیاده بازار میروم. تنها میروی یا با چه کسانی؟ با چه کسی بازار میروی؟ با مادرم بازار میروم. خیلی خوب. روز خوش میگذرد؟ خیلی خوش میگذرد. سنگین که نیست؟ نه. سنگین نیست. خیلی راحته. شما وقتی روزه هستی بله چه کارهایی انجام میدی؟ من وقتی روزه گرفتم بله روزه میگیرم من نماز میخوانم و دعا میخوانم قرآن میخوانم درس میخوانم. بله شما بفرمایید چه کسی بیماران را معاینه میکند؟ پزشک بیماران را معاینه میکند. چه کسی از بیمارها بله مراقبت میکند؟ متوجہ ہستی چه کسی دیکھیں مراقبت کے ساتھ آتا ہے از بار بار بتا چکا ہوں آپ لوگوں کو. چه کسی از بیمارها چه کسی از بیماران کمک میکند یا
نہ چه کسی بیماران را. اگر کمک کردن آنا ہے تو کیسے آئے گا؟ چه کسی بیمارها را کمک میکند. سمجھ رہی ہے؟ را آئے گا اگر کمک کردن ہے. لیکن چه کسی از بیمارها مراقبت میکند. مراقبت میکند یعنی کون مریضوں کی مدد کرتا ہے؟ بگو پرستار بیمارها را کمک میکند. چه کسی از بیمارها مراقبت میکند، کون بیماروں کی کیئر کرتا ہے؟ آز آئے گا مراقبت کے ساتھ، لکھ لیجئے. بلے پرستار از بیمارها مراقبت میکند. خیلی خوب، موفق باشید. سکینه سلام، شما خوب هستی؟ آقا سلام علیکم، من خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبند. خوش میگذره؟ بله آقا خوش میگذره. بله روزه چطور میگذرد؟ آقا روزه خوب میگذرد. خوش میگذرد، خوب میگذرد. بله سنگین که نیست؟ نه سنگین. وقت روزه میگیری شما چه کارهایی انجام میدی؟ من قرآن میخوانم و نماز میخوانم و دعاها. برای همه مسلمان ها دعا میکنی؟ بله آقا. برای من چطور؟ آقا در نماز شب نام میگیرم. اسمش بله از شما، بله اسم شما میگیرم. بله اینها کے ہستن، من ہر روز اسم اینها در کلاس میبرم. یہ لوگ جو سب یہاں ہیں میں ان کا روز کلاس میں نام لیتا ہوں. آپ کو بھی یاد ہو گئے ہوں گے ان کے نام. شما اسم اینها ہم ببرید، ان کا نام بھی لیجیے. اسم بردن کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں؟ اسم بردن. اسم بردن یعنی اسم بردن، نام لے جانا نہیں، نام لینا. من در نماز شب، وقتی نماز شب میخوانم اس میں دوستان کا ہم نہیں برام، یعنی اپنے دوستوں کا نام نہیں لیتی. انشاءاللہ برای ہمیں ما دعا کنید و برای خود شما هم دعا کنید. شما با چه کسانی بازار میروی؟ من با مادرم و خواهرم بازار میروم. من با مادر و خواهرم بازار میروم. بله شما پیاده میروی یا با چه چیزی بازار میروی؟ با چه چیزی؟ با مینی مترو بازار میروم. خیلی خوب، موفق باشید. سیدہ گبرانی سلام، شما خوب هستی؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ بله منم خوب هستم. وقت خوبی داشته باشید انشاءالله. روز شما بخیر. روز شما هم بخیر. بله شما بفرمایید شما با چه کسانی غذا میخوری؟ من با خانواده غذا میخورم. شما تنها غذا نمیخوری؟ نه. نه من تنها غذا خوردن را دوست ندارم. من تنها غذا خوردن را دوست ندارم. میں اکیلا کھانا کھانے کو پسند نہیں کرتی. با خانواده هم غذا میخورم. شما بفرمایید وقتی هوا گرم است چه کار میکنی؟ من کولر و پنکhe روشن میکنم. بله شما بفرمایید شما کولر آبی داری یا کولر گازی؟ کولر گازی. بله کولر گازی یعنی AC. احسن. انشاءاللہ کہ خدا به شما خیلی بدهد، خوب بده انشاءاللہ. موفق. بله نیاز بانو سلام، خوبی شما؟ سلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ بله من هم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. شما داری چه کار میکنی؟ آنها هم خوب هستن، ممنون. شما داری چه کار میکنی؟ من دارم می نویسم، درس می نویسم. شما بفرمایید روزه چطور میگذرد؟ روزه خوب میگذرد. بله خوش میگذرد. شما بفرمایید شما الان بفرمایید هوا چطور است؟ هوا خیلی گرم است. هوا وقتی گرم است شما چه کار میکنی؟ هوا وقتی گرم است من پنکه روشن میکنم. کولر نداری شما؟ بله کولر دارم. چرا؟ کولر هم دارم. چرا؟ کولر هم دارم. کولر گازی داری یا کولر آبی؟ کولر آبی دارم. بله شما وقت بفرمایید شما وقتی روزه میگیری
استراحت بھی کنی بله میخوابی بله میخواب چند ساعت میخوابی بگو بے شمارم خیلی میخوابم باید بے شمارم بہت سوتی ہوں گننا پڑے گا بله 15 ساعت میخوابم خیلی تو بله دیگه خودش میگه بله خب الوین کالوانی سلام خوب هستی خانم شما بله الحمدلله من خوبم. سلام آقا. و علیک السلام. بله منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبم. خوش میگذره؟ بله. شما روزه گرفتی؟ بله من روزه گرفتم. بله وقتی شما روزه میگیری سحر چه میخوری؟ بله بگو وقتی من روزه میگیرم در سحر وقتی من روزه میگیرم در سحر نون تخم مرغ و چای آب نمیخوری؟ آب نمیخوری؟ آب هم میخورم. چرا آب هم میخورم. خیلی خوب انشاءالله ماه پربرکتی داشته باشید. ما امروز چه میخوانیم؟ ما امروز درس هشتم کتاب کار میخوانیم. نگاه کنید درس هشتم وسائل شخصی تمرین شماره 1 از روی کلمه های زیر نیچے کے جو کلمات ہیں ایک بار پہ نویسی جن کو ایک بار لکھنا ہے یعنی نقل کرنی ہے اگر نہ بھی کریں گے تو چلے گا لیکن بس اللہ کے واسطے لکھ لے تو وہی میرے اوپر میری نسلوں پر آنے والی 7 پشتوں پہ احسان ہوگا. لکھ لیجیے کیجیے آپ لوگوں کے کام آئے گا. بات توجہ میں متن درس جو متن ہے کتاب میں اس کو توجہ میں رکھتے ہوئے پاسخ دہی جواب دیجیے. نام دوستان مریم چیست؟ مریم کے دوستوں کا فرینڈز کا سہیلیوں کا نام کیا ہے؟ سوسن و نرگس. نام دوستان مریم سوسن و نرگس است. نرگس چه چیزهایی دارد؟ نرگس چه چیزهایی دارد؟ نرگس علمگوبند گردنبند گوشوار و لنگوهای زیادی دارد. ماشین گران قیمت هم دارد. بله. سوسن برای درس خواندن به کجا می رود؟ به سوریه می رود. سوسن در دانشگاه دمشق در چه رشته‌ای درس می خواند؟ سوسن دمشق یونیورسٹی میں کس سبجیکٹ میں پڑھتی ہے؟ ریاضی. سوسن در دانشگاه دمشق رشته ریاضی می خواند. نرگس از مریم بزرگتر است یا کوچکتر؟ نرگس از مریم 1 سال کوچکتر است. سوسن و نرگس برای چه به ایران می آیند؟ سوسن و نرگس کس لیے ایران آ رہی ہیں؟ برای زیارت امام رضا و دیدن دوستشان مریم به ایران می آیند. مرتب کنید منو دوست بله همسین من هستیم دوستم و منو دوستم همسین هستیم. هدیه دوستانش علی از میآورد سوریه برای کون کرے گا؟ علی بله هدیه میآورد. علی برای دوستانش از سوریه ہدیے می آورد. علی اپنے دوستوں کے لیے سیریا سے تحفے گفٹ لاتا ہے یا لائے گا. علی از کیا ہے؟ علی برای دوستانش از سوریه ہدیه می آورد. من هستم فرزند سے دارای دختر. بله من دارای سے فرزند دختر هستم. یعنی آپ کی مونچھیں بھی نکل گئی کیا؟ بله من دارای سے فرزند دختر هستم. میں مانند مثال جواب دہی. جیسے انہوں نے جواب دیا ہے آپ بھی جواب دیجئے. کیسے جواب دیا ہے انہوں نے؟ مثال تو چه چیزی داری؟
किताब मन किताब दारम ब्रैकेट में किताब दे दिया किताब बताना है आपको उस्ताद चे चीज हाई दारात उस्ताद ऐना को भले खेली रहा था तमरीन भले ये वाली तकलीफ खेली रहा था भले क्योंकि जवाब इन्होंने बीच में लिख दिया है उस्ताद ऐना को खुदकार दारा चे कसानी पाकुन व मिदाद तराज दारान कौन कौन रबड़ दी मानो अहमद क्या क्या दारीम चे कसानी पाकुन व मिदाद तराज दारान मनो अहमद पाकुन व मिदाद तराज दारान कौन लोग इरेजर और शॉर्टनर रखते हैं मैं और अहमद रखते हैं पिदरत चे चीजी दारा पिदरम माशीन दारा भले माशीने बेंस दारा या माशीने मारुति हसद मारुति 800 या बेंस BMW वाले देंगे BMW वाले कसानी खानेदारा जवाब खानेदारा वाले मारुति हसद दी शुमा मारुति 800 देखी है आप लोगों ने वाले मानंद मिसाल तब्दील कुली जैसे इन्होंने मिसाल में तब्दील किया है आपको भी तब्दील करना है कैसे तब्दील किया है इन किलास दारत को दाराए से और दाराए को दारत से बदलना है इन किलास ये ताबलुए बुजुर्ग दारत यानी इन किलास दाराए ताबलुए बुजुर्ग जहाँ पे दारत है उसको दाराए से बदलना है जहाँ पे दारा है उसे इन क्लास में दारद है इन क्लास ये ताबुए बुजुर्ग दारद ये क्लास एक बड़ा बोर्ड रखती है इन क्लास दाराई एक ताबुए बुजुर्ग आस शुमारा ये मदरसे आन्हा नो क्लास दारद तब्दील कुनी बोलिए आप लोग मदरसे आन्हा दाराई नो क्लास उनका स्कूल 9 क्लास रखता है आगाए ज़मानी दारा एक माशीन गिरान कीमत आगाए ज़मानी गिरान कीमत 2 या 3 लोगों की आवाज आ रही है बस जबकि तमरीन इतनी राहत आसान है लग रहा है हल्की चीज वजनी चीज के साथ डिसबैलेंस होगा ये रोजा वजनी है और ये हल्का है भले इसलिए थोड़ा सा बोझ बनता है आगे ज़मानी दारा एक माशीन गिरान कीमत यानी आगे ज़मानी एक महंगी एक्सपेंसिव कार रखते हैं भले BMW या बेंस भले आगे ज़मानी एक माशीन गिरान कीमत दारा ज़ैनब एक गर्दन बंदे ज़ीबा दारा ज़ैनब दारा एक गर्दन बंदे ज़ीबा आस्त ये तमरीन समझ में आ रही है नहीं और अगर नहीं आई किसी को नहीं आ रही है तो बिला झिझक कोई देखिए मैं कोई मेरे सींग निकले हुए नहीं है मैं मारूंगा नहीं और अगर सींग निकले हुए भी होते तो कोई फायदा नहीं था मारने से मेरा लैपटॉप ही टूटता और कुछ ना होता लिहाजा आप लोग बिला झिझक पूछ लीजिए अगर तमरीन ही समझ में किसी के ना आई हो तो पूछ लीजिए मैं समझा देता हूँ दाराए का इस्तेमाल और दारत का देखिए मैं आप लोग नहीं पूछेंगे बहुत शर्माते हैं आप लोग समझ में आ गया नहीं कुछ तो शायद नहीं आया है मुझे ऐसा लग रहा है खामोशी से जी मान ये माशीनें गिरान आपको पता है यहाँ पे एक इबारत यहाँ पर पोशीदा है क्या है वो इबारत वो ये है मन दर ख्वाब दीदा मन ये माशीने गिरान कीमत दारम मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे पास एक टीम की गाड़ी है तो आप कहे कि झूठ बोल रहा है ये रोजे में मन ये माशीने गिरान कीमत दारम तो देखिए दारत जो है ये इसके माना भी वही है और इसके माना भी वही है मन दारा ये ना नहीं दारा आस्तान मन दारा ये मुझे भी भुलवा दिया मन
دارائے ایک ماشین گران قیمت ہستم. دیکھیے ایک ہی بات ہے, دونوں جملوں کا معنی سیم ٹو سیم ہے, فرق کس چیز میں ہے؟ دارم اور دارائے میں. دارم جو ہے وہ کیا ہے؟ ورب ہے, فعل ہے, لیکن یہ فعل نہیں ہے, یہاں پہ فعل ہستم ہے, ہستم. تو معنی ایک ہے, چاہے آپ ایسے کہہ لیجیے من ایک ماشین گران قیمت دارم, چاہے یہ کہہ لیجیے من دارائے ایک ماشین گران قیمت ہستم. فقط گرامر کا تھوڑا فرق ہے, باقی معنی میں کوئی فرق نہیں ہے. تو اگر اسے تبدیل کرنا ہو تو کیسے تبدیل کریں گے؟ من ایک ماشین گران قیمت دارم, من دارائے ایک ماشین گران قیمت ہستم. یہی یہاں پر تمرین میں مانگا ہے, کتاب میں اس کی پریکٹس کرائی تھی. دیکھیے زینب یہ گردن بندے زیبا دارد, یہاں پہ دارد ہے, اسے دارائے سے کیسے تبدیل کریں گے؟ زینب دارائے یہ گردن بندے زیبا آس. پھر من دارائے دو پسرو ایک دختر ہستم, یہاں پہ من دارائے دو پسرو ایک دختر ہستم, یعنی نہیں مانا, اس کے مانا کیا ہوئے؟ مانا کیا ہوئے؟ من دارائے دو پسرو ایک دختر ہستم, ایک بیٹا دو بیٹے اور ایک بیٹی. من رکھنے والی ہے میرے پاس ہیں. من دارائے دو پسرو ایک دختر ہستم, تبدیل کیسے کرنا دارائے کو؟ من دو پسرو ایک دختر دارم. آسان. مانند مثال پاسخ دہی, جیسے انہوں نے جواب دیا ہے آپ بھی جواب دیجیے. مثال کیا دی انہوں نے؟ آن آغا کیست. انہوں نے جواب کو ٹکڑوں میں دے دیا ہے, آپ کو ایک بنانا ہے. آن آغا علی است. یاد ہے آپ کو کیست کے جواب میں کتنے جواب آ سکتے ہیں؟ وہ آغا کون ہے, اس کے 3 جواب آ سکتے ہیں. کبھی تو انسان سامنے والا نام پوچھنا چاہ رہا ہے تو آپ کہیے آن آغا علی است. کبھی وہ کسی سے رشتہ پوچھنا چاہ رہا ہے, آن آغا پدرم است, وہ آغا میرے پاپا ہیں. یا کبھی اس کا پیشہ پوچھنا چاہ رہا ہے, آن آغا کیست, وہ آغا کون ہے, وہ امام خمینی ہاسپٹل کے ڈاکٹر ہیں. کبھی پروفیشن. تو آن آغا کیست یہ آپ کو جو لوگ نہیں تھے ان کے سمجھ میں آ جائے, تاکہ اس لیے میں اس کو پھر سے سمجھا دوں. کیا تھا؟ جب اگر آپ سے کوئی پوچھے آن آغا کیست یا این آغا کیست, یہ کون ہے؟ ٹھیک ہے, یہ تو اردو میں بھی ہے نا. اگر آپ پوچھے آپ سے پوچھے کون ہے, تو کبھی آپ دیں گے یہ علی ہے, کبھی بتائیں گے میرا بھائی علی ہے, یا زہرا کا بھائی علی ہے, یا پرائم منسٹر صاحب کا بھتیجا ہے علی, یا کبھی کبھی اس کا پروفیشن بتاتے ہیں, یہ دہلی یونیورسٹی میں پروفیسر ہے علی. تو 3 جواب آ سکتے ہیں. آن آغا کیست, وہ آغا کون ہے, وہ آغا علی ہے. آن آغا کیست, وہ آغا کون ہے, آن آغا پدرم است, وہ آغا میرے پاپا ہے. آن آغا کیست, وہ آغا کون ہے, آن آغا پزشک بیمارستان امام خمینی ہاسپٹل کے ڈاکٹر ہیں. یہ انہوں نے جواب دیا. اب آپ کو جواب دینا ہے یہاں پہ. آن خانم کیست, آن خانم فاطمہ است. آن خانم کیست, آن خانم طلبہ بنت الہدا, طلبہ مدرسہ بنت الہدا, طلبہ مدرسہ بنت الہدا است. آن خانم کیست, آن خانم خواہر علی است. بله. این پسر کیست, این پسر مجتبی است. این پسر مجتبی است. این پسر مجتبی است. این پسر کیست, مدیر است. یہ آقا مدیر کے پرنسپل کے بھائی ہے. این پسر کیست, دانش آموز حوزه علم امام حسن عسکری است. مثلا امام حسن عسکری کا اسٹوڈنٹ. آن مرد کیست, وہ مرد کون ہے, آن آقا, آن مرد دکتر محمدی است. آن مرد کیست, آن مرد پدر بزرگم است, وہ آقا میرے دادا ہیں. آن مرد کیست, آن مرد رئیس بیمارستان است. بیمارستان کے ڈین ہے, ہاسپٹل کے ڈین ہیں. ڈین کے کیا معنی ہے ویسے؟ ڈین ہیڈ. جملے بے سازی ان کے جملے بنانے. دارائے کا جملہ بنائیے. مان دارائے یہ خانے, یہ
ایک ماشین گران قیمت ہو، یہ گردن لڑکی اگر ہے تو من یہ من دارائیے، یہ خانے، ایک ماشین گران قیمت، یہ گردن بند، دو گوش والے، چار جو گوشوارے، علنگوی زیاد وغیرہ ہستم. من دارائیے ایک چیز ہستم. بڑا سا جملہ بنا دیجئے. بھلے می گیرم سے جملہ بنانا ہے. بھلے من برائے خریدن لباس ہایم از پدرم پول می گیرم، میں اپنے کپڑے خریدنے کے لیے پاپا سے پیسے لیتا ہوں. من برائے خریدن کاف از پدرم پول می گیرم. بھلے می آورد یعنی لاتا ہے. برادرم از بازار، بھلے سبزی میوے وغیرہ می آورد. رشتے ماں در حوزه علم امام حسن عسکری رشته زبان آموزش فارسی میخوانیم. 2 روز بعد من 2 روز بعد برای افطار بھلے به خانه خاله ام میروم، میں 2 دن بعد روزہ افطارنے کے لیے اپنی خالہ کے گھر جاؤں گی. مثلا آپ کچھ اور بنا سکتی ہیں. من 2 روز بعد برای خواندن نماز به مسجد فلا مثلا عسکری میروم. بله چه کسانی در ماه مبارک روزے نہیں گیرن. کون لوگ روزہ نہیں رکھتے ماہ مبارک کے رمضان میں؟ کسانی کے ایمان ندارن یا مسافر هستند وغیرہ. آپ کچھ اور بنا سکتی ہیں. شما با چه کسانی بازار می روی؟ ما با خانواده من بازار می رویم. یا چه کسانی کفش می دوزند؟ کفاش ها کفش می دوزند. جملہ ہے زیر را کامل کنید، نیچے کے جملوں کو فل کیجئے. بچہ ها سیب ہارا از بشقاب می گیرن، بچہ سیب ہارا از بشقاب. کوئی ہے بہادر؟ لیتے ہیں نہیں اٹھاتے ہیں، نہ اٹھاتے ہیں. دیکھا اس لیے میں نے اس دن لکھوایا تھا کہ آپ لوگ یاد کر لیں گے. برمی داران بچہ سیب ہارا از بشقاب برمی داران، بچے فروٹ سیب کو پلیٹ سے اٹھاتے ہیں. برمی دارند. من مداد و خودکارم را به دوستم جی گرفتن کے ساتھ تو آز آتا ہے، دادن کے ساتھ آتا ہے بے بلے. من خود مداد و خودکارم را به دوستم میدهم، میں اپنا پین اور پینسل اپنے دوست کو دیتی ہوں یا دیتا ہوں. طلبہ ہر روز کتاب های شان را به کلاس می آورند. اسٹوڈینٹس روزانہ اپنی کتابوں کو کلاس میں لاتے ہیں. دیکھیے می آورند کے ساتھ آتا ہے بے کلاس می آورند، لیکن لے جانے میں کیا آئے گا؟ از کلاس می برند. از کلاس می برند. گردن کے ساتھ آتا ہے از کلاس می برند. فاطمه مادر بزرگشرا به بیمارستان، فاطمہ اپنی دادی کو ہاسپٹل می برد. می رواد یعنی وہ جاتی ہے، می برد لے جاتی ہے. فاطمہ نہیں جاتی ہے، فاطمہ دادی کو لے جاتی ہے. فاطمہ مادر بزرگشرا به بیمارستان می برد. برادرم از کتاب خانه کتاب نہ در کتاب خانے تھوڑا ہی ہے. برادرم در کتاب خانے کتاب مطالعہ می کند. از کتاب خانے کتاب می آورد لاتا ہے کتاب خانے سے، یا می گیرد لیتا ہے کتاب. جدول زیر را کامل کنید. من می گیرم، بولیے. تو می گیری، تو می گیرد، ما می گیریم، شما می گیری. من می برم، می برم، تو می بری، تو می برد، ما می بریم، تو می بری، آنها می برند. من می دهم، من می دهم، تو می دهی، او می دهد، ما می دهیم، شما می دهید، آنها می دهند. من بر می دارم،
من برمیدارم تو برمیداری برمیداری شما برمیداری. نام تصویر ہے زیراب بری. نیچے کی تصویروں کے نام دیکھیے. نام بردن بے نویس ہے یہاں پہ. جی جی نام لکھیے. شامپو. بولیے شامپو. بھلے. اور یہاں کیا لکھیں؟ برمیدار. یہاں کیا لکھیں؟ ناخن کی. کیفے پول. آئینے. دستمالے کاغذی. خمیر دندان. ٹیلیفون ہمراہ. اولے. عطر. میاورات. حضر استاد. انشاءاللہ کل کو کیا کرنا ہے آپ لوگوں کو؟ 9ویں درس کے ورڈز لکھ کے لانے ہیں. بلکہ والی کتاب سے اگر ہے تو اس کی پریکٹس کر کے آنی ہے. ٹھیک ہے. لیکن ورڈز اگر آپ یہ مت سوچیے گا کہ پرسوں ہوگی تو پسند پرسوں ہی لکھ لیں گے. نہیں, آج ہی لکھ لینا 9ویں درس کے ورڈز. کیا ہے 9ویں درس کے ورڈ؟ درس نحو کس بارے میں ہے؟ عدد کے بارے میں ہے. بھلے. اور مقدار وغیرہ کے بارے میں. لمبائی, چوڑائی, گہرائی, میٹر, سینٹی میٹر, ناپنے تولنے کی چیزوں کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے. بھلے 9ویں درس کے ورڈز لکھ کے لائیے گا انشاءاللہ. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خدا